أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية مولانا امير المؤمنين و ائمة المعصومين شکر خدا را که ما را از محبان و شیعیان امیر المؤمنین و آل طاهرینش قرار داد و اگر نمی بود این هدایت الهی معلوم نبود از کدام ناکجا آباد سر در می آوردیم. الحمدلله که در اتمسفر و جو ولایت و محبت اهل بیت نفس می کشیم. الحمدلله که تو این مکان حضور داریم در این ایام شادی و فرخنده. همونطور که اشاره فرمودی بحث مقاومت بحث گسترده است و شاخه های متفاوت داره. من دیروز در همین صحن قبل از نماز بود راجع به بحث فرهنگی و بیشتر رویکرد مذهبی و اجتماعی صحبت کردم. امشب اگر اجازه بفرمایید بیشتر راجع به بحث اقتصادی صحبت بکنم، چون حقیقتاً سوال بسیاری از شما نه تنها سوال که واقعاً اون چیزیست که دارید لمس میکنید تو زندگی بحث اقتصاده، که آقا این قیمت ارز چرا اینطور میشه، اصلا خیلی از مردم ما دلایل اینا رو هم نمیدونن. مباحث اقتصادی هم چون تخصصیه عموم مردم متوجه نمیشن. یک ایرادی رو هم بنده به اقتصاددانهای عزیز مترتب میدونم به گردنشونه، این که نیومدن به زبان مردمی بگن چیشه. اگر این برای مردم تبیین بشه دیگه هر کسی نمیتونه هر حرف غلط و اشتباهی رو به خوردشون بده. دم انتخابات میشه طرف رأی لازم داره هرچی دلش بخواد میگه. مردم هم باور میکنن متاسفانه به صرف این که میگن خب این آقا تایید شده دیگه داره این حرفا رو میزنه. اما اگر یک کسی با این دو تا چهار تا و الفبای اقتصادی آشنا بشه متوجه میشه. ما به اندازه بضاعت خودمون امشب چون همه چیز هم نمیشه گفت، یعنی نمیشه که، یعنی زمان نداریم، اینجا هم کلاس اقتصاد نیست. بنده یک مقطع تو دانشگاه درس این رو خوندم، منتها میخوام به عنوان یک کسی که اقتصاد خونده حرف نزنم، به عنوان یک سخنرانی که میشناسید میخوام همون مباحث رو به لسان قوم به زبان ساده خدمتتون عرض کنم تا متوجه بشید که چه اتفاقی داره میفته. مشکل بزرگ دنیا تو حوزه اقتصاد از نظر بنده یکیش، نه همه چیش، این بود از زمانی که پول خلق شد، تا قبلش پول وجود نداشت، مردم با خود طلا مبادله میکردن، یا سکه طلا بود یا سکه نقره ها یا پول سیاه. پول سیاه یا یعنی فلز دیگه بود که بیارزش بود مثل قلعه. خود اون سکه موضوعیت داشت. یعنی چی؟ یعنی اینقدر گرم طلاه، میگفت آقا یه دینار، میگفت 4.2 گرم طلا، یعنی اینقدر. حتی یه ضررهای ایراداتی هم داشت، مثلا به مرور زمان این سکه ها که به هم میخوردن این طلا چی میشد؟ ثابیده میشد. مثلا سکه ها چی میشدن؟ یعنی همون موقع می بحثا بود که این سکه قدیمیه بابا، این به قول مثلا امروزیش بگیم 4.2 گرم طلا نیست، مثلا 3.8 گرم طلا شده. این شد تا زمانی که پول خلق شد. پول دیگه اون طلاه نبود، دقت کنید اشتباه نکنید. این مشکل بود، این که همه سکه طلا تو خونه هاشون نگه میداشتن. من فقط سکه طلا رو میگم، دینار رو میگم، با درهم کار ندارم، دیگه نمیخوام پیچیدش کنم، ساده میخوام زبون ساده بگم. طرف میخواست یه اسبی بخره، 100 تا مثلا سکه طلا برداشت با خودش میبرد مثلا میخرید. یا جور دیگه هم بود که مبادله کالا با کالا بود، طرف گندم میداد نمک میگرفت، پولی اون وسط نبود، تهاتر میشد، اینو میداد اونو میگرفت. آرام آرام در اروپا یک اتفاقی افتاد که توسط یهودی ها هم این اتفاق افتاد. اینا اومدن گفتن، یه مشکل هم بین مردم بود، طرف مجبور بود پولش کجا نگهداره؟ تو خونه. 1000 تا سکه داشت، یه خمره یه جای قایم می‌کرد تو تنوری، دزد میومد میبرد، خطر امنیتی داشت براشون. یه سفر میرفت یه کیسه طلا میذاشت بیخ کمرش، میومدن ازش میدزدیدن. اینا برای اینکه بتونن امنیت رو حفظ بکنن یه جاهایی درست شد به اسم بانک، که کاش درست نمیشد از همون اول. که الان من آخرش رو جلو چشمه چه کارها کردن، از جمله در مملکت خودمون
دارم میبینم حالا مسیر رو براتون میگم کامل براتون جا میفته. اینا میگفتن بیاید، کارایشون هم فقط همین بود، پولاتون رو براتون نگه میداریم. 1000 تا سکه میبردی تو اون صندوقچه اونا میذاشتی، سرباز داشتن، نگهبان داشتن، خیالت راحت، تضمین میکرد که من 1000 تا سکه تو برات نگه میدارم. بابت این نگه داشتن هم ازت پول میگرفت. میگم من 1000 تا سکه تو اینجا نگه دارم، ممکنه حمله کنن، کشته بشن، چی بشه، اینطور من دارم به اینا حقوق میدم، من بابت اینجا دارم هزینه میکنم. 1000 تا سکه تو بهت چیکار میکنم؟ مثلا چه میدونم، سالی مثال میزنم، 5 تاشو برمیدارم برای خودم، 10 تاشو برمیدارم. یه رسید میداد به شما که این آقا 1000 تا سکه اینجا داره، اینم رسیدت. یه مدت که گذشت، طرف میرفت یه اسبی بخره تو بازار، یه زمینی بخره، یه خونه بخره، میگفت چقدر؟ میگفت مثلا 990 تا سکه. میگفت ببین آقا، من 1000 تا سکه دارم توی این صندوقه، بیا با هم دیگه بریم اونجا، 1000 تا سکه‌مو بردارم، 990 تاشو مثلا بردارم، این اسب و این زمین رو از تو بخرم، 10 تاشو دوباره بذارم همونجا، یه کار دیگه بکن. با هم بلند میشدن میرفتن جلو در اون نگهبانی اونجا، میگه آقا 1000 تا سکه من، 990 تاشو بده، این رسیدو عوض کن. کاملا منطقی دیگه، متوجه شدید دیگه؟ خیلی ساده دارم میگم. یه رسید دیگه. یه مدت که گذشت، این پولدارا برگشتن گفتن آقا ما حال و سر نداریم برای هر خریدی هی بلند شیم بیایم اونجا، بدم شاگردم بیاره این کاغذ رو، خود ما هم بعض ما این کارو میکنیم، بدم شاگردم بیاره. گفت باشه. یکم دیگه که گذشت، گفت آقا من اینو امضا میکنم، هر کی این کاغذ رو با امضای من آورد بهش بده پولو، وقت ندارم. اون امضا هنوز رو اسکناس هست، دیدید؟ وزیر امور اقتصاد دارایی و رئیس بانک مرکزی هنوز دارن امضا میکنن کاغذ رو، بده ریشش از کجاست. دیگه چی شد؟ دیگه اون پول اونجا دست نمیخورد، کاغذها جابجا میشد. عین این که شما پول داری تو بانک، یه چک میکشی برای یه نفر، طرف همون چک رو تو بازار چیکار میکنه؟ خرج میکنه، امضا میکنه، یا آقا من تایید میکنم. دیدید پشت چک رو امضا میکنن؟ بعضی موقع این یه چک 3 دست 4 دست میچرخه، اون آخرین نفر میره پولو میگیره. اینطوری شد. از اینجا به بعدش تا اینجاش یه فتنه این بانکدارا کرده بودن، الان بهتون میگم، تا حالا بهتون نگفتم. فتنه دومم کردن. فتنه اول این بود، اینا که تو بانکشون نشسته بودن واسه خودشون، میدن آقا مثلا در مجموع روزی 1000 تا سکه میاد، 500 تا سکه میره، 1000 تا میاد، 1000 تا میره، اما کلن در مجموع 1,000,000 سکه تو بانک هست که هیچ وقت دست نمیخوره، هر روز یه مقدار اضافه میشه، مقدار کم میشه. گفتن کی به کیه؟ اینا که متوجه نمیشن، بیاییم با این 1000 تا سکه‌شون بیاییم تجارت را بندازیم. متوجه چی شد؟ مردم هم خبر نداشتن، اینا یواشکی با پول اونا، با سکه اونا تجارت میکردن. اگر مردم میفهمیدن اینا این کارو کردن، میومدن پولاشونو بگیرن، اونا منقدر پول اونجا نبود دیگه، رفتودن باش جنس خریدودن، این کارو کردن، لو میرفت بانک ورشکست میشد. این جزء تاپ سیکرت ها بود، چیزایی که خیلی محرمانه بود. این تا اینجا یه پدر سوختگی، 400 سال اینا با پول مردم پولدار شدن. یهودی ها دلیل ثروتمند بودنشون اینه، یکی از اصلی ترین دلایلش اینه. دومین اتفاقی که افتاد مال زمانی بود که این کاغذا در اومد. بانکی اومد گفتش که ببین، هر کاغذ، مثال میزنم، معادل 100 تا سکه است، 10 تا کاغذ 1000 تا سکه، کی به کیه؟ بیا از این کاغذا چاپ کنیم. کنتور که نمیندازه که. ببین قبلا 10 تا کاغذ برای 1000 تا سکه بود، یعنی هر کاغذ چقدر؟ 100 تا. یو اینا کاغذا رو بردن اضافه تر کردن، مثلا 2 برابر کردن، حالا هر کاغذ در واقع بر مقابل چند تا سکه است؟ 50 تا. اینی که همین الان شما میشنوید که اگر بانک مرکزی یا بانک اسکناس بدون پشتوانه طلا چاپ بکنه، ارزش پول میاد پایین. این کاغذ ها رو میدادن به مردم، اصلا حال میکرد طرف روش بنویسه معادل 100 تا سکه، برو خرج کن. معادلش سکه نبود تو بانک. این کاغذ ها یه خورده که تو بازار زیاد میشد، مردم میفهمدن یه چیزی جنسی که زیاد بشه ارزشش چی میشه؟ کم میشه دیگه. یه مدت باید بگذره، مثلا 1 سال 10 سال، بستگی به نوع بازارش داره. اگه بازار خیلی بازار قوی باشه، سری نشون میده خودشو. عین اینی که آقا مثلا چه میدونم،
یهو یه مدت بود پسته ایران رو زیاد صادر میکردن، قیمتش گرون بود. سالی که جلو صادراتش گرفته شد، یهو دید اون سال عید قیمت پسته اومد پایین. چرا؟ چون تو بازار زیاد شد، رقابت صورت گرفت، گفتن هر کی میگه بیا از من بخر. این تو این اتفاق افتاد. اینا شروع کردن 400 سال اونجوری دزدیدن، یه 100 سالی هم اینجوری دزدیدن. یعنی کاغذ چاپ میکردن. نمونه بزرگ و حی و حاضرش همین الان ایالات متحده آمریکاست. آمریکا بابت دلارایی که چاپ میکنه معادلش طلا نداره. و جالب اینجاست، از زمان نیکسون به بعد اعلام کردینو، گو کلا سرتون گذاشتم، همینی که هست میخوای بخوام میخوای نخوام. متوجه شد چی شو؟ گو همینی که هست، من حال میکنم روی این کاغذه بنویسم 100، حال میکنم بنویسم 10، حال میکنم بنویسم 1000. یه کاغذ میدم به تو نفتتو میخرم، یه کاغذ میدم به تو آفریقای جنوبی طلاتو میخرم، یه کاغذ میدم به تو کنگو منابع مس تو میبرم، کاغذ میدم. اما قبول بکنید من بابای دنیام، حاکم دنیام، همه دنیا کاغذ منو قبول داشته باشن. برای همین آمریکا معادل این کاغذاش طلا نداره. یعنی دزدی علنی در روز روشن اعلام شده. اینا بندگان خدا اروپایی‌ها زمان نیکسون فهمیدن. اومد آمریکا چیکار کرد؟ گفت ببینید یه چیزی میخوام بهتون بگم. هر یه دلار من معادل اینقدر گرم طلا، قبوله؟ جنگ جهانی دوم تموم شده بود، آمریکا پیروز جنگ بود، مثل اروپا هم تو جنگ نابود نشده بود، سالم مونده بود، اروپا هم نیاز داشت. گفت باشه قبول. بعد شروع کرد دلار چاپ کردن. بعد از یه مدت اروپایی دید این کاغذها چرا انقدر زیاده تو بازار، بیشتر از طلاست. اومدن به آمریکا گفتن آقای آمریکا، گفت بله. گفتن یه چیزی، گفت چیه؟ گفتن ما دلاراتو پس میدیم، کاغذاتو پس میدیم، طلاهای ما رو چیکار کن؟ پس بده. اینو که گفتن لو رفت، چون آمریکا اصلا انقدر طلا نداشت، کاغذ اضافی چاپ کرده بود. چی شد؟ آمریکا یه فتنه کرد، اومد با کشورهای عربی پنهانی رایزنی کرد، گفت قیمت نفتو ببرید بالا. زمان شاه ما میشه. ما ایرانی‌ها 3 زمان داریم دیگه، گذشته، حال، آینده، شاه. زمان شاه ما بود. این شد که یهوی نفت 40 دلار، اگه خاطرتون باشه، نفت 40 دلار، نفت 40 دلار، این شد. قیمت رو عربا بردن بالا. حالا نفت با چی مبادله میشه تو دنیا؟ با دلار. اروپایی از این ور نفت لازم داشتن. از این ور هم دیدن اگه دلارا رو پس بدن به آمریکا، نمیتونن نفت بخرن. عربا میگن فقط دلار باید به ما بدیم، ما چیزی قبول نمیکنیم. چی شد؟ بگید. با آمریکا گفتن باشه قبول. دلاراتو بده، لازم داریم، میخوام نفت بخریم. ماشینامون تو خیابونا موندن، کارخونه‌هامون خاموش شد. ببینید پدر سوختگی و شرارت اینا رو، اینا دزد سر گردنن. دزدی که علنی میگه میدزدم زورم میرسه. بعد این عربا که دلار رو میگرفتن کجا چیکار میکردن؟ یا میبردن میذاشتن تو بانک‌های آمریکا، یا دوباره از آمریکا اسلحه میخریدن، دوباره هم دلارا برمیشت از خود آمریکا. بهش گفتن چرخه دلار. همین کارو دوباره داره ترامپ انجام میده. دوباره قیمت نفت رو داره میبره بالا. خب همینه. آقا حداقل راهکارش چیه؟ ما چند تا کشور بزرگ حوزه نفتی و انرژی هستیم، درسته؟ روسیه، ایران. روسیه هم کشور گاز زیاد داره. خب ایران در مجموع نفت و گاز در دنیا اوله ها. عربستان باشه مال اونا، اما ماها که با خودمونیم دیگه. بیایم یه کاری کنیم. چیه؟ تو مبادلات نفتیمون دلار رو بذاریم کنار، بگیم از ما میخوای نفت بخری، دلار ما نمیخوای. دلار یه کاغذ قلابیه، پدر سوختگی. درست شد؟ همین چنان ضربه‌ای به آمریکا میزنه که نمیتونی تصور بکنی. منتها من موندم چرا ارادش نیست. نمونه دیگرش، ما 80 در بیش از 70-80 درصد اقتصاد ما فقط با 5 کشوره. 37 درصد اقتصاد ما گره خورده فقط با چین. بیش از 1/3 اقتصاد جمهوری اسلامی ایران فقط با چینه. ما چرا با چین با دلار مبادله میکنیم؟ فقط همین ارز رو جایگزین کنیم. من 10 روز چین بودم، صبح تا شب داشتیم با چینی‌ها مذاکره میکردیم، بحث میکردیم، فقط میگفتیم آقا جان
شما با ما به جای دلار از یوان خودتون استفاده کنید. به یک بار یک سوم نیاز کشور ما به دلار از بین میره. به یک شب با یه تصمیم. حالا اگر شما اینا رو بدونی از نماینده مجلست، از رئیس جمهورت اینا رو میخوای، منتها تو باید چی بخوای؟ هیچ. دخترها برن ورزشگاه یا نه؟ دیوار میکشن تو پیاده رو یا نه؟ من نمیدونم کسی که این حرفا رو میزنه خود با خودش خیابونا رو یا نگاه کنه ببینه ازم میشه دیوار کشید. اما چه شغلی ایجاد میکنه بخوان دیوار بکشن و 100 سال بعد دیوار. ببین یعنی حرفای مضحک و مزخرف. توقعات و خواسته‌ها و مطالبات درست مردم رو جابجا کن. این تا اینجای ماجرا فکر کنم مفهوم پول رو فهمیدی. پول یعنی اعتبار این که والا به حضرت عباس انقدر به جای این طلا دارم، که همش هم قسم دروغه. گفت دم خروس رو باور کنه به قسم حضرت عباس، همش دم خروس ها زده بیرون. حالا بیام راجع بانک ها خودمون صحبت کنم. از هر چه بگذاریم سخن دوست خوشتر است. اینجا هم دو نگاه وجود داره. یه عده نگاه کاملا بانکی دارن، طرفداری میکنن از بانک ها. یه عده هم کلا بانک ها رو نزول خونه میدونن. هر دوتا غلط. آدم منصف باشه. من خودم بانکی نیستم، من طرفدار بانک ها. همین اول گفتم که گفتم 4 ساعت 500 سال پیش کاش از آسمون شهاب سنگ نازل میشه تو اون بانک ها میخورد که این بدبختی رو بر دنیا تحمیل نکنن. اینم براتون توضیح بدم اما چش. این ساختار بانک رو فهمیدید چیه. اما تو کشور ما چه اتفاقی افتاد؟ اولا یه نکته. بانک ها پولشون از کجا در میرن؟ از پولایی که شما میبرید میذارید اونجا. با پول شما باید کار کنن. اجازه هر کاری هم بهشون نمیده. ببین بانک شرکت سرمایه‌گذاری نیست. که تو بگی یه شرکت سرمایه‌گذاری من بهت پول میدم، پول منو برو توی مثل بورس، برو سرمایه‌گذاری کن تو شغل ما. بانک حق داره یه کار فقط انجام بده، وام بده. پولای کوچیکو بیاره، 1 میلیون تو 2 میلیون تو 10 میلیون جمع بکنه، یهو به یه نفر 1 میلیارد بده، چون اون با 1 میلیارد میتونه کارخونه بسازه. اما با 10 میلیون نمیشه. پس خیلی کار کرده خوبی داره بانک. اگه بتونه پولای کوچیکو جمع بکنه بشه کارهای باش بزرگ، چون کارخونه است که کار به وجود میاره. این خیلی اتفاق خوبیه، اینو منم موافقم، اتفاق خیلی عالیه. پولهای کوچیکی که جمع بشه بشه چیکار کرد؟ باش کار بزرگ کرد. بیا تأمین سرمایه کنه برای کارخونه، برای راهسازی، برای جاده، پل، اینجور چیزا. خب بانک 100 میلیون از تو پول میگیره، این 100 میلیون رو میده به من. بابت 100 میلیونی که از تو گرفته یه سودی بهت میده، درسته؟ مثال میزنم، این همش عددو برای اینکه روندم میخوام استفاده کنم راحت بشه. میگه آقا 10% به تو سود میدم، 100 میلیون تو بده به من. میگم باش. حالا برای اینکه بتونه سود در بیاره این 100 میلیون رو باید چقدر سود بهش بده بکشه روش؟ هرچی هست بالای 10%، چون خود 10% یر به یر میشه و ضرر میکنه. چرا؟ چون هزینه کارمند داره، هزینه شعبات جدید میخواد بسازه. مثلا اینا تخمینم زدن، میگن هولوش 4% کارمزد بهش میگن. میگن واقعا هزینه هامونه، چیزی اضافه تر بر نمیدونه، پول تو رو میدم به اون 4% بابت همین نگهبانه که پولو نگه داشته. این قدیم اما حرفه. مثلا 14% بده به این، یر به یر بشه، یه قرونم سود نداشته باشه. درست شد؟ منتها این نیست. اول من فعلا دارم به نفع بانک حرف میزنم. یک قانونی داریم تو بانک‌های مرکزی. بانک‌های مرکزی یه نرخی دارن به اسم نرخ ذخیره قانونی. این چی میگه؟ به بانک‌ها میگه تو هر چقدر از مردم پول جمع کردی، اینقدرشه که من بهت اجازه میدم میتونی وام بدی. اون یه درصدیه. مثلا 13% رو دولت کرد 10%. میگه 10%شو باید بیاری دست من بانک مرکزی بذاری همینجا بمونه. همین که من میگم. میخوای بخوا نمیخوایم بخوا، چون مجوزتو من میدم. یعنی چی؟ یعنی 10 میلیون از شما پول گرفت، چقدرشو میتونه وام بده؟ 9 میلیونشو. 1 میلیونشو باید چیکار کنه؟ 10% دیگه باید ببره بده به خود بانک. بانک مرکزی میگه برام. حالا چی شد؟ این قبلا گوش کن، با اگه 100 میلیون تو پول میذاشتی باید چیکار کرد؟ تمام 100 میلیون رو میتونستی وام بدی. اما الان چی چقدرش میتونی وام بدی؟ 90 میلیون تومانو. حالا چی شد؟ تو بابت 100 میلیون 10% سود میدی.
اینجا باید با 90 میلیون 14% سود در بیاری. کار سخت‌تر شد. برای همین 14% چی شد؟ 14% رفت باز بالاتر. بعد بفهمید چرا بانک چاره جز این نداره. مردم موقعی که سود میدن و میبینن، موقعی که اولوپی دارن 30% 20% سود میگیرن و نمیگن. حقم دارن. سوال، چون اونایی که پول میذارن تو بانک تعدادشون کمتره از اونایی که چی؟ پول از بانک میگیرن. اونا معمولا ابر سرمایه دارن 20% فقط دارن میخورن. و جالبه درآمدی که تو کشور ما برش مالیات هم نزدن، یعنی طرف لم داده 1 میلیارد گوشه تو بانک فقط داره سود میگیره. اگه همین کارمند یه اداره میبود چی میشد؟ باید اول قبل از واریز حقوقش مالیاتشو میداد. مغازه دار بود باید مالیاتشو میداد. جز مشاغلی که مالیات روش نیست، مشکوکه. اینم یکی دیگه از کارهایی که من نمیدونم چرا این آقایان مالیات برای این نمیبندن. استدلالشون هم اینه، اگه مالیات ببندیم اینا پولاشون از بانک میکشن میبرن بیرون. پس کلن مملکت ما رو بانک‌ها دارن میچرخونن دیگه، فهمیدی؟ اونا باید تصمیم بگیرن متاسفانه. اینجا یک سوال از شما دارم. مسئله سوم، اینا رو با هم داخل کنید کامل براتون روشن و روشن و کلیر میشه که داستان چیه. همون روشن. نکتهش سری چیه اینه. حالا آقا من بانک به شما 100 میلیون وام دادم. برو داداش 5 ساله بیا پس بده. چقدر پس بدم؟ 110 میلیون. آقا تو رو خدا یتیم من فلانم بهمانم. وای وای زنی همینی که از آقا میخواد. برو 500 تام زامن بیار. باش. 100 میلیون میدم به شما. مثلا چه میدونم 15% وام دادم. مثال میذارم عدد رو. تورم چقدر تو جامعه؟ 20%. من هر بار 5% من بانک دارم ضرر میکنم. سود زیر نرخ تورم چیه؟ ضرره دیگه. تو هر سال وقتی تورم مثلا 20%، یعنی تو سال دیگه 100 تومن منو بیار به خودم پس بدی، من اون 100 تومن با چقدر میتونم کار بکنم؟ قد 80 میلیون. ارزش پول کم شد. بابا تورم وجود داره. پس اینجا چی شد؟ آره، اینی که بانک ها میان از نرخ تورم بیشتر یه کاری کنن. اینم با سودو میبره بالاتر. چاره ای هم جز این ندارن ها. هیچ چاره ای جز این ندارن. شما میگی خیلی این حرف مزخرف رو از مردم ما شنیدیم. غیر علمی باشه شما. آقا تو خارج سود بانک ها 4%، اینجا اسلام 30% چند درصد. میدونی چرا عزیز من؟ چون تو خارج سود سپردم 1%. بانکی کمترم پول میده بابت پولی که میذاری اونجا. اونش هم ببین، اونجا که پول رو میگیرید چی نمیگید؟ اونجا که پول میده دادتون در اومده. برید شما توی کشور اروپایی بگید ما بانکایی داریم که یه جای کره زمینه 20 میلیارد تومان پول داشته باشی 32% بهت سود میده. شب خوابشون نمیبره، سکته میکنن. یعنی این چه شغلی انقدر سود داشته باشه؟ اونجا برخی از بانک‌ها در مثلا سوئیس نه تنها به سود نمیدن پولتو بذاری اونجا، یه چیزی هم ازت میگیرن. برای همین وام هم که میده چند درصد وام میده؟ 4%، چون کل اون 4% برش میصرفه. 5% هم بده برش میصرفه. اینور بانکای ما پولی که در میارن پول گرونیه، سود زیادی بابت سپرده بهش بدن. برای همین هم وقتی وام میدن باید بیشتر رون بذارن، 10% که بانک مرکزی برمیداره. این از اینجا عادت منصف. این مقدمه اولم. سه تا مسئله گفتم دیگه. نکته دومم، اما یک چیزی اینجا پنهان شد، اینو شیطنت بانک هاست. اینا همچنین مظلوم هم نیستن. این کجاست؟ خب من به شما 100 میلیون آوردی تو آقای الف اومدی گذاشتی تو بانک ما، 10% که بانک مرکزی برداشت، 90 میلیونش من میتونم به شما وام بدم. این پولو به شما دادم چیکار کردی باش؟ هر کاری کردی اون پول دوباره برمیگرد تو بانک. مردم 90 میلیون تو خونه شون نگه نمیدارن که. پس 90 میلیون دوباره برگشت من زیر دست خودم. 90 میلیون جدید اومده، دوباره 10% میدم به بانک مرکزی، 9 میلیون. 80 میلیونش باز به یه آقای دیگه وام میدم، دوباره برمیگرده تو بانک. همینجوری 10%. حساب بکنید پول 5 برابر میشه. یعنی 100 میلیون میشه 500 میلیون. بانک معادل 100 میلیونی که میگیره 500 میلیون اعتبار ایجاد میکنه. دروغکی. چجوری اعتبار ایجاد میکنه اینجوری؟ 1 2 3
رو کیبورد سه تا دکمه میزنه ایجاد میشه. و این حجم پول معادلش طلا وجود نداره. این میشه ارزش پول، همجوری میاد پایین میاد پایین میاد پایین. جدید هم نیستش. دلار هفت تومن زمان شاه شنیدید؟ تو زمان بنی صد در کمتر از 5-6 ماه دلار هفت تومن شد 100 تومن. چند برابر شده یعنی؟ الان دلار 3 تومن شد 9 تومن. درسته؟ 3 برابر شد دیگه. ها؟ 7 تومن شده 100 تومن. چند برابر شده؟ 10 برابرش میشه 70. خیلی ها سکته کردن مردن اون موقع. از بازاریا. سکته کردن مردن. تمام زندگیشون رفت. الان یه پدرسوخته جدید واسه مملکت باب شده. میرن از خارج وام میگیرن چون وام اونجا چیه؟ سودش کمه. خارجی هم دوست دارن به اینو وام بدن چون به ایرانی ها میتونن بیشتر بدن. تو کشور خودشون مثلا 4% میدن، به ایرانی 6-7% میدن. پوله رو میارن تو ایران میذارن سپرده میکنن. 20% 30% سود میگیرن، 6% اون خارجی ها رو میدن. بعد این خیلی وحشتناک و غیر قانونی و خطرناکه دیگه. خب چون ما کشورمونو داریم اجازه میدیم، داره اتفاق میفته، خبرم دارم من، میان گزارشش برای منم میرسه. بعد خیلی جالب، مثلا نماینده بانک فلان کشور بلند میشه میاد ایران میگه ببین ما نمیتونیم پول به شما بدیم، شما بذارید تو بانکاتون، یه چیز سوری درست کن دیگه. میگه ببین بیا بریم کارخونه رو ببینیم، کارخونه افتاده. میگه اینو میخوام راه بندازم. میبرنش شاندیز یه چلو کبابی بهش میدن و میگه امضا کن برو حالشو ببر، این 100,000 دلار هم مال تو. رشوه رو میدن، اونم میگیره، فکر میکنه خارجی‌ها رشوه دوست ندارن. نه تو از خدا پیغمبر میترسی، او که اونم نداره که. همچین میگیرن، خوبش هم میگیرن. یه بنده خدایی بود زمان تحریم هر چی میخواستی برات وارد میکرد. بهش گفتم چه جوری میاری؟ گفت خود طرف بهمون یاد میده، خود اون فروشنده، چون اون دوست داره جنسشو چیه بفروشه. میگه ببین بیا بهت یاد بدم، اینو بعد برو فلان جای شرکت بزن این کار، فقط یه لطفی میشه به من بکنی. گفتم چیکار کنم؟ میگه میشه پول به من ندی؟ چون تو مملکت خودمون باید 50% مالیات بدیم، یه جوری دیگر پول رو برام برسون. میگه چیکار میکرد؟ این از ایران براش فرش میبرد، یه فرش 1 میلیاردی میبرد براش، اونم فرش اینجوری میزد، ابریشم خالص آنچنانی میزد زیر بغلش، میرفت کشور خودشون میفروخ 10% زیر قیمت میفروخ، سری رو هوا میخریدن، اینجا 10% ضرر میکرد. اگه میخواست مالیات بده 50% از جیبش، 40% میون برای خودش حالشو میگو. باید بشناسید ابعاد اقتصادی رو. این نکته. یعنی بانکای ما امروز سرنوشت مردم ما رو به دست گرفت. هر چی سود دریافت، سود پرداختی به مردم بره بالاتر، این بدبختی بیشتر خواهد شد. دقت کنید. چرا؟ چون مجبوره بابت اون سودی که به اونا میده اینجا بیشتر بذاروش. تا سال 1382 که ای کاش این سال وجود خارجی نمیداش. چه اتفاقی افتاد؟ دولت وقت آمد اجازه داد بانک‌های خصوصی بیان وسط. بانک‌های خصوصی وقت اومدن وسط میخواستن سرمایه مردم رو جذب بکنن. تا قبلش سرمایه جذب کردن چجوری بود؟ تبلیغات تلویزیونی، بیاید نمیدونم 10 خودروی فلان، یادتونه قبل چقدر این زیاد بود؟ 20 خودروی نمیدونم چی. معمولا هم قبل عید بود. چرا؟ چون دم عید مردم پولاشون از بانک بر میداشتن، بانک ها با کمبود نقدینگی مواجه میشدن، قبل عید میذاشتن که مردم پولا رو بیارن بذارن اونجا، مردم میرفتن پول میخوابوندن که چی؟ امتیازشون بره بالا، انشالله اون بی ام وی بانک فلان رو. آره پراید بود. نه حالا نه یادم یکی از بانک ها اسم نمیبرم، اولین بار بی ام وی اومد گذاشت و آره خدمت شما عرض بکنم که. اما بانک های خود یعنی رقابتشون در همین حد بود. خب چون سودم چی بود؟ بانک مرکزی تعیین میکرد. بانک مرکزی میگفت الا و الا به سپردات رو باید 15% فقط سود بدی، هیچ بانک حق نداره. همه بانک هم دولتی بودن، نمیتونستن دور بزنن. وقتی 15% میگرفت دیگه تهش 4-5% هم میکشید روش، 20% میشد واما. درست شد. اما چه اتفاق افتاد؟ 82 دولت وقت اجازه داد آرام آرام بانک‌های خصوصی، و من به شدت مشکوکم به اون جریانی که اجازه این کارو دادن. قطعاً این یک طرح صهیونیستی بود.
که ما مصوبات تصمیمات بیلدربرگ و امثال هم آوردیم در کشور اجرا کردیم. و به چه آتیشی بسوزن اون کسایی که این کارا رو کردن؟ چه اتفاقی افتاد؟ بانک خصوصی میخواست با بانک دولتی که تو تمام شهرها شعبه داره رقابت کنه. باید چیکار میکرد؟ باید میگفت من سود بیشتری میدم. با بانک‌های دولتی 15 تا میدن، من 20 تا میدم. شما 100 میلیون بازنشست شدی، پول گیرت اومده 5 میلیون. ببینی یه جا 15% سود میدن، یه جا 20%، کجا میبری پولتو؟ اگه ببری 15% من میگم عقل نداری. خب باید ببری اونجا. چرا؟ چون میگی بابا تو مملکت ما اومده تأسیس شده این بانک. 500 تا شعبه داشته تو کشور. یکی از این بانک‌ها که رفت رو هوا، متأسفانه ربطی هم داشت به اسم نامبارک امام رضا. اسما رو هم برمی‌داشتن، اسمای اهل بیت می‌ذاشتن روی این بانک‌های خصوصی، طرف میومد میگفت امام رضا پولم خورد. پناه بر خدا. ها اینجوری شده بود دیگه. یعنی من مونده بودم چرا اجازه میدین اسامی اهل بیت داخل گیجه؟ عقل هیچیتون اقتصادی که نده، عقل فرهنگی لاغه شعور داشته باشید. این میگه 20%، اون میگه ای اون گفته 20%، 21%. مردمم لم داده بودن، خب کجا آقا، کجا میشد آقا فلانجا 22% بودن. بعد میرفتی این اعلامیشون بود، میرفتی تو شعبه شروع کردی با طرف رایزنی کردن، میگفتی آقا من 10 میلیارد پول میخوام. با 10 میلیارد میاری؟ من به تو 25% میدم. خود جواب بانک مرکزی میخواد چی بدیم؟ به تو چه، من جوابش میدم. باز راستش بیاد اینجا من میدونم چیکار کنم. حل نرم افزار رو بلدم چیکار کنم، عددا رو چپ چلاق براشو میفرستم. درست شد؟ این شد که رقابت افتاد. کار به کجا رسید؟ چند وقت پیش داشتم با معاون اعتبارات یکی از این بانک ها صحبت میکردم، معاون اعتبارات کل کشوری ها، یکی از این بانک ها صحبت میکردم، گفتم چند درصد سود میدید؟ همین الان ها. گفت بالای 20 میلیارد یه نفر بیاره 34% بهش سود میده. کدوم شغل انقدر درآمد داره؟ هیچ شغلی. خطرات این میشه چی؟ گوش کن، کسی که 34% داره سود میده، این چقدر باید درآمد داشته باشه؟ حداقل 40%. تو کدوم شغل 40% سود هست؟ هیچ جا. پس هیچگاه این بانک پولشو به سمت کارخونه زدن نخواهد برد. پولو میبره جایی که بیش از 40% سود باشه. کجا بودین؟ برج سازی. کجا بودین؟ مالهای مختلف، ایکس مال و ایگرگ مال و ایران مال و اطلس مال و اینا. بری خونه بسازی، پنت هاوس تریپلکس باشه 50 میلیارد پول یه خونه، کل زمینش 10 میلیارده، زمینش 10 میلیارد تومن کلن، 10 میلیارد هم بسازی کل برجو، نه 20 میلیارد بسازی، چجوری 50 میلیارده یه طبقش فقط؟ گفت آقا پنت هاوسه. او پنت هاوس تو هوا رو داری من میفروشی؟ نه، اومدن چی شد؟ فرهنگ لاکچری اومد تو کشور با اون اضافه پولی که وجود خارجی نداشت. طرف رفته بود یکی از دوستان ما یکی از رستوران بالا شهر غذا خورده بود، یه سیخ کباب باش 100,000 تومان حساب کرده بودن، تازه مال خیلی وقت پیشه. میگفت هر جوری حساب کردم میتونستم همون موقع برم با 100,000 تومان یه بره بخرم. میگه من گفتم یه بره میخریدم، این فیلما تو سیخ میزدم تو آتیش میچرخوندم اینجوری در موردم و لامصب. با ما چجوری حساب کردی؟ گفتم برادرم تو رفتی پول رستورانو دادی، همین که از رستوران فلانجا دریغه، همین که میری از پاساژ فلانجا خرید میکنی گرونتر. درست شد؟ این پولا کجا رفت؟ رفت تا جایی که بانک های ما تبدیل شدن به بنگاه های سوداگری و تجارت و پدرسوختگی به معنی واقعی کلمه. از محضر امام رضا اصرار میکنم مجبورم کلام رو استفاده کنم، اما چون واقعیت توهین نیست، واقعیت شرح حال ایناست. آقا کجا سود بیشتره؟ حالا یه دقیقه دقت کن، ما اگه فلانجا برج بزنیم بهتر یا به همانجا؟ ببین میتونید تو شهرداری یکی رو پیدا کنید ببینید اینا اون طرحشون رو کجا میخوان بزنن، اینا اون پارکشون رو کجا میخوان بزنن. شروع کردن آدم خریدن،
یعنی بانک‌ها شدن عامل فساد، عامل رشوه دادن. فقط کافی بود 1% پروژه 1000 میلیاردیشو بخواد رشوه بده. 1% 1000 میلیارد تومان میشه 10 میلیارد. کارمنده یه شب چپ کن فیکون شد، کل اطلاعاتو میداد به اینا. دو، یه جای دیگه هم بود سود خیلی خوبی داشت. عذر میخوام از محضر شما، اگر یکی از مسئولین خودمون در کشور نیامده بود و این را در تلویزیون نگفته بود من نمیگفتم، من حیا میکردم بگم. قاچاق کالا سالی 12 میلیارد تا 20 میلیارد دلار داره قاچاق کالا انجام میشه. این قاچاق نمیشه با درازگوش و گاو و شتر از مرز آورد عزیز من، این قاچاق رسمی است، یعنی گمرک داره این رو وارد میکنه، یعنی اسکله قاچاق وجود داره. یعنی چی؟ فرودگاه قاچاق وجود داره، منتهی سازمان یافته است. چرا؟ چون یه پول سنگین پشتشه، همه رو خریده. یک جایی اینی که دارم بهتون میگم، مطلع دارم خدمتتون میگم، یک جایی یه قانونی ما داریم که فلان وسیله حمل و نقل بار حق ندارد از این میزان توناژ بیشتر بار بزنه. مثلا مثالها، فقط عدد مثاله، این که اگه 10 تن حق نداره 12 تن بزنه، اما اون شرکت باربری که داشت این کار انجام میده روی 10 تن 15 تن میزد. اگه این قانون گذاشتن به خاطر چی؟ به خاطر اینکه این بار اضافی باعث میشه ترمز ببره، امنیت جان مردمه. منتها اون کسی دنبال افراد دنبال چی هن؟ سود بیشتر. میرسیدن به پلیس را چیکار میکردن؟ اینا میرفتن روی باسکول دیگه، دیدید وزن میکنه برای همین هاست دیگه، میخواد دونه اضافه بار داره یا نداره. اینا تونسته بودن از ابتدای مقصد تا انتها، من با مسئول پروندهش صحبت کردم، یکم مسئول پروندهش برام توضیح میداد، تا انتها تونسته بودن همه رو بخرن دیگه، یه کوریدور شده بود دیگه، اینا اضافه بار همش داشتن، تا اینکه مسئول یه جای عوض میشه. این آدم سالمی بوده، کل خط اینا قطع میشه، این طرف اون طرف فلان کارشون رو انجام داده بودن. میره رفتن چیکار کردن؟ اون شهری که مسئول عوض شده بود و رفته بودن رئیس اداره برقشو خریده بودن. کامینا اینا که میرسید برقو قطع میکردن، باسکولا برقی بود. دوز میره راشو پیدا میکنه، چون پوله، پول دروش وسط صحبت 1 میلیارد 2 میلیارد نیست. صحبت دیدید اینا رو میگیرن، رقما رو دیدید؟ 12 هزار میلیارد، 20 هزار میلیارد، 3 هزار میلیارد، 10 هزار میلیارد. خیلی پوله. این شبکه بانکی تبدیل شد به شبکه سوداگر و دزد. یه کار دیگه هم کرد، یه بخشش اینه، اونایشون که باز خوب بودن نمیخواست از این دزدیا کنن، یه کار دیگه کردن. اون بس یه جاشون بردن کجا؟ تو املاک، شدن بنگایی. شما دقت کردید بانک ها بهترین ملک ها مال کجاست؟ بانک ها همه دو نبش سنبش ها دیدید؟ همه رو میره میخرن. چرا اینقدر میخرن این مملکو؟ چون یه جای قانون اجازه میده شما اجازه شعبه زدن دارید، اون شعبه بهانه است، ملکه قیمتش بالاست. یه سوالی از شما دارم، شما خیلیاتون کربلا هم رفتید الحمدلله، چند تا بانک اونجا دیدید؟ ای مردم اونجا بدبختن، بیچارن، لابد پول ندارن، دارن خوبم دارن، خرید و فروش هم هست. بانکشون دوز نیستن، بانکشون نزدن تو کار خرید و فروش املاک. نه که خرید و فروش املاک دزدی باشه، پناه بر خدا، من نسبت به شغل شریف املاک نمیگم، نه، بانک این کار کنه دزدیه. چرا؟ دقت کن، بانک پول که نداره، پولش از کجا آورده؟ از ما. پول ما رو میگیره، پولدار میشه، میره ملکی رو میخره. چون ملک رو میخره، قیمت ملک چی میشه؟ میره بالا. بعد خود ما نمیتونیم اون ملک رو بخریم، ما تنها مردمی هستیم روی کره زمین، پولامونو میدیم به بانک که بانکی بره ملکه رو بخره که گرونش کنه، بعد ما خودمون از بانک وام بگیریم که بخوام اونو بخریم. خب جا افتاد؟ چیکار دارم میکنن اینا؟ اینه رقمی که برآورد کردن آقایان، میگن دارایی غیر نقد شونده. دارایی نقد شونده یعنی خود این بانک پول داره، مثلا ارز رفته خریده، طلا، یه کاری کرده دیگه، باید اجازه هم داشته باشه. دارایی غیر نقد شونده یعنی زمین، املاک، اینا 700 هزار میلیارد تومان بانک‌ها رفتن خریدن.
این شده که مردم الان میرن میگن پولمونو میخوایم، میگه من پول ندارم جا دارم. میگه بابا ما 200 نفره، میگه 200 نفرتون من یه زمینی دارم اونجا افتاده، یه برجیه 200 بابا مثلا اون برج فقط 50 تا واحد داره، ما 500 نفر آدمیم. میگه برید خاک تو سرتون کنید دیگه. سریالش هم ساختن دیگه، یه سریالی بود یه دی طلب داشتن از یه بابای پول نداشید، زمین بزرگی داشت با یه ساختمانی توش بود، همه اینا 20 خانوار ریختن اون تو شروع کردن با هم زندگی کردن تو اونجا. صبح تا شب دعواشون میشد سر حموم و نمیدونم چه و چه و اینا، آشپزخونه. اصلا من میگم داشت آماده میکرد ذهن ها رو هنرنمایی که اینا کردن. من جنبندی کنم، الان شبکه بانکی ما به جای اینکه بیاد پولو ببره سمت کارخونه ساختن، بدونید ما تو مملکتم پول خیلی زیاده، جغله بانکو باش برخورد کردن 13000 میلیارد 12000 میلیارد، یکی از این صندوق ها رو برخورد کردن. آقای خجسته رئیس کمیسیون مقابله با فساد مجلس بهم میگفت، میگفت یکی از اینا رفتیم بررسی کردیم رایفی، ماجرا مال 3 سال پیش بود، 12000 تا ملک رفته بود خریده بود. آقا لامصب مگه تو بونگایی رفتی ملک خریدی 12000 تا ملک رو یهویی یه بخری؟ میدونی چه شوک قیمتی میاره به خونه وارد میکنه؟ بعد بازار ملک راکت شده بود، مردم پولشونو میخواستن نمیتونست بده. یه راهکار داره، اینه چیه؟ مردم طلب دارن از بانک دیگه، طلباشون بیارزش بشه، ارزش پول بیاد پایین. ما کل داستان ما با ایناست. 82 تو دولت خاتمی این درست شد، تو دولت احمدی نژاد هم ادامه پیدا کرد، تو دولت روحانی هم ادامه پیدا کرد. بعد آقای رئیس جمهور اومده کنار سران قوا ایستاده به غیر میگه مردم پولاشونو تو جاهای غیر معتبر نذارن. مردم از کجا تشخیص میدن این چیز معتبر یا غیر معتبره؟ شما یه دکه بیا بزن تو خیابون، یه دکه روزنامه فروشی آدم فروشی بزن، به 2 ساعت نمیکشه شهرداری میاد جمعت میکنه. 500 تا شعبه داشته این، تبلیغاتش داشته انجام میشده، تیم فوتبال داشته، فلان مجری و بهمان مجری رو پول میداده، هزینه تبلیغات میداده، کار خیریه رو انداخته بوده. مگه این بچه بازیه؟ یه یارو یه دونه جعبه میذاره، دوتا واکس میذاره روش، میخواد واکس بزنه میاد جمعش میکنید. بعد ما دیدیم چی شد، تمام نهادها و ادارات برای خودشون بانک زدن، همشون بانک زدن. گفتن خب ما این همه حقوق که خودمون داریم میدیم، این حقوقه رو برای چی؟ مثلا نظامی اومدن گفتن برای چی پوله بیا تو بانک سپه؟ ارتش بانک حکمت زد، سپاه بانک انصار و بسیجان هم چیزا گفت همین حقوقای خودمون میذیم این تو، از تو همین خودمون پول در میاریم. اصلا کل ادارات ما، اداره نمیدونم بنیاد شهید بانک زد، اداره آب بانک زد و یک وضعی شده تمام ادارات تو مملکت بانکداری میکردن. این میشه که تو خیابون ما راه رد میشی یکی در من بانک میبینی. اصلا کشورهای خارجی میان اینجا تعجب میکنن بندگون خدا، میگن اینا چه خبره؟ کشور ما حجم پول خیلی زیاده، ما 18مین اقتصاد دنیاییم. چرا این بلا سرمون میاد؟ به خاطر اینکه پولها باید باش کارخونه بزنن. یعنی با 20000 میلیارد تومان نمیشه کارخونه زد؟ چند تا کارخونه میخوای بزنم؟ نه تنها کارخونه نمیزنه که تولید به وجود بیاد تو بری سر کار، دو میره قاچاق میکنه که اون جنس قاچاق دقیقاً تولید کننده داخلی رو هم میزنه زمین. من یه توضیحات عمومی و مختصر دادم، والا 7-8 جلسه سخنرانی بود، یعنی میخواستم باز کنم و سعی کردم ساده بگم که همه فهم باشه، یعنی همه متوجه بشن. فعلا یه صلوات نت بفرمید. خب جناب استاد رایفور، بحث رو از اینجا شروع کنیم که گفتم که اوائل انقلاب و موقع جنگ چندین بار تورم یک مقداری وحشتناک دفت بالا، مثل اتفاقی که الان افتاد یا سال 90 افتاد، این به کجا میرسه؟ تحلیل شما چیه؟ مردم باید چه کار بکنن با تجربه که رسانه ها هم الان یک مقداری بیشتر شدن و یک مقداری جو روانی این قضیه بیشتر از اون موقع مثلا اول انقلاب، این تورم ها داره این مقداری مردم رو اذیت میکنه و نگران آینده میکنه. من یک مفهومی رو برای شما باز بکنم، چون اینو خیلی ها نمیدونن، اشتباه استفاده میکنن از این ندونستن مردم، یک دی سو استفاده میکنن. تورم دو تا بعد داره، دقت کن. یک موقع است یه جنسی گرون شده
به این دلیل که اون جنس تو بازار کم شده. مثلا مشهد زلزله اومد، هوا سرد بود، مردم خواستن بیان توی خیابونا چکار کنن؟ چادر بزنن. یهو قیمت چادر چند برابر شد. چرا؟ چون کم شد. قیمت پتو چی شد؟ گرون شد. درسته؟ طبیعیه. یک موقع از یه چیزی تو بازار کم نشده اما گرون میشه. اونجا دقت بفرمایید. یا در دسترس مردمه. اون جنس گرون نشده. پول تو بی ارزش شده. اینو من به شما بگم، افزایش قیمت ارز این به دلیل بالا رفتن قیمت دلار که نیست. دلار روز به روز داره کاغذ بی خود چاپ میکنه. هر روز باید قیمت دلار تو دنیا چی بشه؟ پایین بیاد عزیز من. متوجه ای؟ چون کاغذ بدون پشتوانه است داره چاپ میکنه. اینو دقت کنید، دلار گرون نشده، یورو گرون نشده، ریال بی ارزش شده. قبلا با 10 تا از اینا میتونستی یه دونه اینا بخری، چون بی ارزش شده حالا باید با 20 تا از اینا یه دونه اینا بخری. مردم اشتباه میگن گرون شده. این گرون نشده، پول بی ارزش شده. منتها چون همه چی رو بر مبنای این کالا به اسم اسکناس میشناسن، این بی ارزش شده چون زیاد شده. این نکته اول. نکته دوم این که بله، یک سوالی از شما میپرسم. من دیدم متاسفانه که از مسئولان مجلس ما، نگفتم نماینده، چیشون مسئولیت هم داره که نماینده است، تو من اومده میگه آقا خب بله دیگه ما با آمریکا درگیریم، برای همین دلار میره بالا. این کذب محضه. انشالله که ایشون سوادشو نداشته اینطور گفته، وگرنه من اینو میذارم به حساب شیطنت سیاسی. قیمت بالا رفتن قیمت دلار نگه مردن بیان مناظره. بالا رفتن قیمت دلار و دلار بچه یورو رفته بالا. بالا رفتن قیمت دلار هیچ ربطی به تحریم‌های آمریکا نداره. نهایتا 10% به این ربط داره. 90% به خاطر اینا پلن ارزیمون مشکل داره. بانکامون ساختارش که بهتون گفتم مشکل دارن. نظارتی رو اینا نیست، مثل قارچ روش کردن. دقت بکنید اینا. مثال براتون بزنم، دلیل براتون بیارم رو چشم. آمریکا فقط ما رو تحریم کرده؟ نه. سوریه رو هم تحریم کرده، 100 برابر بدتر از ما. همزمان درگیر جنگ هم از سوریه. با خاک یکسان شده. پول ملی شای سقوط کرده؟ نه. میدونی چرا؟ چون این بانکا نداره. ما رو دشمن بعضی میگن آقا نفوذ. میدونی این چی؟ نفوذ یعنی این که دشمن یا آدم میفرسته گوش مسئولینت میذاره تو گوش اینا میخونه، اینا هم بی سواد، یه تصمیم غلط. تصمیم غلط چی بود؟ رقابت بین بانکای خصوصی و دولتی سر بالا بردن سود پرداختی. این یک بخش. کنترل ده. حالا که دلار داره میره بالا، مردم نگرانن. چرا؟ میگن هر روز داره این پول ما داره چی میشه؟ مثل یخ کوچیک میشه. حمله کردن، پولشون رو از بانک‌ها درآوردن. بردن چیکار کردن؟ 3 کارم بیشتر مردم ما بلد نیستن. یا میبرن تو طلا، سکه رو میکنن 3 میلیون. یا میبرن توی ارز، دلار و یورو اینجور چیزا رو زیاد میکنن. یا میبرن تو زمین. شما دیدید دقیقاً 3 تاش کشید بالا. متوجه شد چی شد؟ یعنی چی شد؟ یعنی آدم‌ها بیشتر از آن که نیاز داشته باشن الان دلار تو خونه‌هاشون قایمه. بیشتر از آن که نیاز داشته باشن سکه قایم کردن. الان دیگه با این قیمت سکه دیگه نمی‌صرفه طرف بره زن بگیره. 14 تا سکه هم الان اضافیه. الان آقایون دارن ببین فکر می‌کنن به جای اینکه مهریه رو بدن زن رو بکشن دیگه ارزان‌تر در میاد. خانوما متوجه میشن؟ خانواده که سخت می‌گیرن. آره نه اینجوری 200 میلیون میده، اینجوری 50 تا سکه میذاره طرف بدبخته. میشه 150 میلیون تومان. میشه 1000 تا سکه ما دیدیم. اینا من نمی‌دونم چیکار می‌کنن. یه کاری نکن خون خودتون ارزان‌تر در بیاد دیگه. حالا خود دانید از ما گفتن. خب اینا رو دقت بکنید. یک بخشش پس دست مسئولینه. بعد چیکار کنن؟ ساختار بانکی رو درست کنن. این بانک‌ها زیر نظر دولت این و بانک مرکزی این اتفاقات براشون افتاده. باید بانک از نظر منها دو تا سیاست داریم تو دنیا هست، راهکارش هست. یکی بیل اینه، یکی بیل اوته. اینا اصطلاح اختصاری رو بهتون میگم. یکی این که دولت میگه تمام سپرده گذاران خیالتون راحت، اشتباه از من بوده، خوب بازرسی نکردم. تو اومدی شب خونه من خوابیدی، مهمونم بودی، صبح بلند شدی کیفت نیست، من میزبان باید پولتو بدم دیگه. من باید این کارو میکردم نکردم؟ پول همه رو میدم خیالتون راحت بشه.
یکی دیگه هست میگه نه، میگه باشه پول تو میدم، اما تا الان که سود گرفته بودی چی؟ اونا رو اضافه سود گرفتی، نرخ من بانک مرکزی 15% بوده، تو 30% سود گرفتی، اونا رو برگردون، از اصل پولت کم میکنم بهت میدم. الان یک جایی داره دولت این سیاستو پیش گرفته، داره پولا رو پس میده دیگه، میگه آقا تو انقدر 100 میلیون گذاشته بودی تا الان 5 میلیون سود گرفتی، 5 میلیون 30 میلیون غیر قانونی بوده، 30 تومن تو پس بهت دادم، بیا 70 تومن دیگه تو بگیر برو بیکارت. درست شد؟ تو دنیا این دو تا سیاسته. منم میگم هر کدوم دولت بزرگوار و فخیمه ما دوست داره انجام بده. خب اما بعدش بعد چیکار کرد؟ خیلی از این قارچا رو از بیخ زد. قارچای اضافی نه همه باید بین برن. تجمیع بشن بشن یه بانک. بانک چی دیگه؟ چی؟ حساب کتاب داره، نظارت میشه. نرم افزاراش وصله، ساختار دقیقه و نتونه از این کارو کنه. مورد بعدی چیکار میکنه؟ که دست منو تو نیستا. دست منو تو از هست از این جهت که به این آدما رأی بدیم این کارا رو بکنن. متوجه شدید؟ حواسمون باشه. به کیا رأی میدیم؟ اقتصاددان بفرستیم. کسی که فهمه امروز جنگ اقتصادی تو باید کسی که تو این حوزه رزمنده است رو بفرستی، بلد باشه. دولت بیاد این کارا کنه. دو مورد بعدی این که بیاد از اون کسی که سود سپرده مف مف میگیرن، که عمده مردم ما نیستن. مردم اگه پول داشته من نگون خدا میرفت یه خونه میخرید، جایزه واسه دخترش میخرید، زودتر شوهرش میداد، ها یه مغازه میزد پسرش میفرستاد سر کار. دقت کن، ما بانک هامون یک تعریف زیبا بهتون بدم، تبدیل شدن به مجموعه های رانتخاری که از بدبخت بیچاره ها پول میگیرن میدن به پولدارا. چرا؟ چون همه پولا رو جمع میکنن میدن به کی؟ به اون کسی که سود سپرده میگیره. اون سود سپرده میگیره کیه؟ مایه داره. یکی از آشنایان خود ما، آشنایان که یعنی دوست دوست بنده، ایشون یه زمین کارخونه داشته توی یکی از مراکز استانهای ما، 180 میلیارد تومان فقط قیمت زمینش، وسایل توش، سوله هایی که داشته همه به کنار، دقت کنید، به زمین فروخته کارخونه رو. 180 میلیارد تومان گرفته، برده توی یکی از این بانک های خصوصی گذاشته، ماهی 5 میلیارد تومان داره سود میگه. میگه نه دست کارگر میره زیر دستگاه، نه اعتراض و اعتصاب و حقوق هم چی شد، این اونطوری شد، نه بود و جنس کم اومد بازار بگم، راحت لم داده اینا را که تراول صدی کنه تو بشقاب بریزه توی ما بخوره بازم تموم نمیشه، به کل فک و فامیلاش هم بده تموم نمیشن. اینجا چه اتفاقی افتاده؟ ببین چی شد. یک کارخانه تعطیل شد، رفت کارخانه تعطیل شد، کارگر رفتن ها، رفت توی بانک، بانک دوباره بیفته تو همون رانت، بره زمین بخره، بره قاچاق کالا انجام بده. یه چیز دیگه هم یادم رفت جلسه قبل، از پارت بخش قبلی عرضم بهتون میگم، یه کار دیگه هم بانک‌ها دارن میکنن. بانکی داره 30-34% سود میده، ورشکست شده، من چیکار میکنه؟ از سپرده گذارای جدید پولو میگیره میده به اون قدیمیه، یعنی بدهیشو داره بزرگتر میکنه. تو به نفر 10 میلیون بدهی داری، یارو بهت میگه 11 میلیون باید پس بدی، میره از یه نفر دیگه 12 میلیون قرض میگیری، 11 میلیون میری 1 میلیون میذاری تو جیبت، میتونی بگی 11 میلیون 1 میلیون گیر اومد نده داشته 12 میلیون الان بدهکاری. برای همین این بانک ها بدهیاشون داره گنده میشه و عموما ورشکست شدن اینا از نظر بنده، من تو نمیخوان اعلام بکنه با رانت و با کلک و بعد اینا آدم دارن ها، تو مجلس آدم دارن، رسانه ها رو میخرن. شما الان بحثای پیش اومد دیگه، دیدید بانکه تو حوزه رسانه هم وارد شده، آدم خریده، آدم میخرن برای اینکه بتونن زنده بمونن. این بخش دولت پس بعد این کارا رو انجام بده. بخش مردم هم اینه که بابا منصف، تو خودت داری میری طلا میخری جمع بکنی که قیمت طلا بره بالا، که حقوق تو دیگه ارزش نکنه، ریالت در مقابل اون نرزی، خود خودتو بدبخت کنی. یک روز ما تو دفتر نشسته بودیم، بچه گفتن چی میشه دیگه، هستن عزیزان، شاید من در جمع 20 نفر این حرفو زدم، گفتم به زودی قبل ماجرا بود، من سخنرانی کردم قبل انتخابات، گفتم قیمت دلار و ارز و زمین میره بالا، اما خودم نه دلار خریدم، نه سکه خریدم، نه طلا خریدم، نه زمین، چون شرعاً مشکل دار میدونستم این کار، یعنی بر بنده مسجل بود. دولت گرامی ما سال 92 پایه پولی، یعنی پولی که بانک‌ها درست کردن، دیدید گفتم میتونن هی پول زیاد کنن،
پولی که درست کردن سال 92 دقت بکنید 460 هزار میلیارد تومان بوده. 460 هزار میلیارد تومان این حجم این پول بوده. خب در کمتر از 5 سال تبدیلش کرده به 1500 هزار میلیارد تومان. سه برابر کرده یا نکرده؟ چه اتفاقی میفته؟ ارزش پول دیو یک سوم میشه. شد یا نشد؟ شد دیگه. یکی از اشتباهات قطعی دولت بود. پایه پولی رو بریم بانک‌ها برد بالا همینجوری. حجم پول رو زیاد کرد. مردم باید چیکار کنن؟ مردم درست رأی بدن؟ ببینن کیار مجلس کسایی رو بفرستید که این برن این مورو از ماس بکشن بیرون. مجلس قدرت هر کاریو داره. قانون تصویب میکنه به قوه قضاییه میگه طبق قانون از باید برخورد کن. هر بانک این کار کرد برخورد کن. مجلس با آدمای درست رأی بدید، نه اون کسی که شناسنامه میخره، نه اون کسی که دوبار شام میده، نه اون کسی که ترکه به ترکه رأی بده، فارسه به فارسه رأی بده، چون ترک و فارسن. بابا ما مگه نجات پرستیم؟ به آدم سالم و صالح و متخصص رأی بده. آدم متعبد و مقیدی که تخصص هم نداشته باشه به درد نمیخوره. حضرت یوسف گفت کارو بسپر به من، من هم تخصص دارم هم امانت دارم. ما یه همچین کسایی میخوایم. دو، تو این رقابت ها انصافا وارد نشه. میری میخری دلار رو قایم میکنی، اون کسایی که دلار حرفه‌ای خریدن یکیشون خود این بانک ها بودن. بانک قبل از عید 50 میلیارد تومان وام داده به یکی از آشناهاشون، یه شرکت سوری درست میکنن. بعضی از این بانک ها تا 200 تا 300 تا شرکت دارن خودشون. به اون 50 میلیارد وام میده، اون سری با 50 میلیارد رفته چیکار کرده؟ دلار رو طلا خریده. اردیبهشت همونو فروخته. چند فروخته؟ 100 میلیارد. اومده 50 میلیارد بانکو داده، 50 میلیارد پول اینجا گیر اینا اومده. تازه همش هم تو بانک نمیارن، شخصی دارن بالا میکشن. شما هم که میری میخری، در واقع اون اردیبهشت اون دلار و اون سکه رو به تو فروختن. تو که خورد خورد داری میری میخری. ما هم حداقل رعایت بکنیم، خدا از فضلش به ما عنایت خواهد کرد. پس کار دولت رسیدگی، کار و دولت هم فقط نه حاکمیت رو دارم میگم، قوه قضاییه برخورد، مجلس قانون تصویب کنه، دولت بانک مرکزی برخورد جدی بکنه، بررسی بکنه، سازمان بازرسی بیاد وسط، همه و همه. ما باید چیکار کنیم؟ ما هر بار که یه کالای ایرانی میخریم جلوی اینو میگیریم پول بره بیرون. بله میدونم ممکنه کیفیتش پایین‌تر باشه، اما میدونید چیه؟ خدا میگه نگاه کن بنده من، خدا از جای دیگه بهت میرسونه. تو بابا من وقتی این کالای ایرانی میخرم این پولو دارم میدم به یه برادر خودم با 10 تا واسطه. چرا؟ چون برادر خودم تو هم کارخونه داره کار میکنه. وقتی من نخرم تولیداتش میاد پایین، اون اخراج میشه. ببین میشه که رهبری 10 ساله داره میگه اقتصاد بیاد دخالت کنه. خود شماهایی که رأی دادید به رئیس جمهور خاصی تو هر دولتی ها، من دولت خاصی والله مد نظرم نیست. الان سر بانک ها چی گفتن؟ گفتم هر سه تا دولت گذشته اشتباه کرد بودن. بیاد دخالت کنه، آقا ما 20 میلیون 23 میلیون 24 میلیون رأی دادیم این دیکتاتوریه، بذار رئیس جمهور ما کارشو کنه. دخالت نکنه، آقا چرا کاری نمیکنه؟ شما بفرمایید چیکار کنه. بابا ما مملکت درست کردیم، هر کسی با سر جای خودش باشه. اون کسی که قانون باید تصویب کنه باید بفهمه، قانون فهم باشه، باید آدم متخصص بفرستیم. وقتی به چش و ابرو رأی دادیم به فک و فامیلمون رأی دادیم، قومی قبیله ای رأی دادیم، نتیجهش میشه نماینده اصلا سر در نمیاره وقتی داره مسائل اقتصادی براش توضیح میدن. با یکی از اینا من جلسه داشتم، ببین الان این مطالب چجوری برای شما گفتم، تقریبا همه فهمیدید چی شده. من اینو سه برابر ساده کرده بودم، یعنی روی میز پرتقال بهش نشون میدادم، گفتم این پرتقال 10 دلار باشه، خب این سیب 15 دلار باشه، مثلا اینجوری نمیفهمید. بازم من گفتم خدا، من بابا نماینده میشناختم براش اس ام اس، گوش فارسی گوشیم خراب شده بود فینگلیش میفرستادم نه انگلیسی، سلام اس ای ال ای ام سلام نه هلو میفرستادم، نمیتونست بخونه. میگفتم بابا طبق قانون تو باید فوق لیسانس داشته باشی، حالا گیر نده دیگه. وقتی اینا رو میفرستیم نوش جونمون، نوش جونمون، خود کرده رو تدبیر نیست، خودمون داریم این کارو میکنیم. اینا هیچ ربطی با آمریکا و اسرائیل اینجور چیزا چیه نداره. دروغ بهتون نگن به خاطر تحریم اینا اینجوری شده،
نه این نیست. ما برخی میگن پول نقدینگی داخل ایران 2000 میلیارد دلاره. این پول ما بین خودمون به چرخش در میاریم، همه رفتن سر کار، همه چی وایستادن، تعطیل کردن، نشستن، بعد انتظار دارن کارم انجام بشه. تو دولت قبلی یه تصمیم خوب میدونید چی بود؟ همین مسکن مهر بود. آقا مسکن مهر ایراد داشت؟ بله میدونم ایراد داشت. شما بیا خوبش رو بساز، ما حرف میزنیم، خودتو بیا درستش رو بساز. نمیشه که تو املای نانوشته غلط نداری. میگه آقا میدونستید این یه غلط داشت 19 گرفت، اون دو غلط داشت 18 گرفت، این سه تا غلط داشت 17 گرفت، من اصلا غلط نداشتم. یعنی بار کلا 20 گرفتی؟ نه اصلا غلط نه. چجوری اصلا؟ من املا ننوشتم. اینا حکایت اینن. تو مسکن مهر ببین یه مسکن سازی 300 تا شغل رو درگیر میکنه، پول به گردش در میاد. برای یه ساخت خونه تو لازم نیست یه پیچ از خارج بیاری، همش تو ایران هست، سیمانش هست، آجرش هست، عملش هست، هر چی بخوای هست، درست شد، مهندسش هست، گچکارش هست. 300 تا شغل رو غیر مستقیم، 100 تا شغل رو مستقیم درگیر میکنه. وقتی همه چی قفل بکنی هیچ اتفاقی نیفته، پولام تو بانک ها همینجوری مونده، هی داره بیارزش میشه، هی اینا خلق پول میکنن، هی بیارزش میشه، این چه فایده داره؟ اینا ایراداتی که مردم باید بدونن و آقایان باید جواب بدن. مسئولین برگزار کنن اینجا هم نگران نباشن، ما نه از کسی اس بردیم نه چیزی گفتیم، داریم منصفانه بس ما، بابا حق مردم ماست. اینا رو ما تو حرم امام رضا نگیم کجا بگیم؟ ما آقا جناحی حرف زدیم، اسم خاصی بردیم، میگیم آقا بعد وظیفه آقا دولت عزیز ما رأی آورده که کار انجام بده. موقع وعده انتخاباتی میگفتی 1 میلیون شغل درست میکنه، آقا بسم الله سار 1 میلیون شغلت کو؟ ما حرفی نداریم. باشه شما هر کسی مردم ما بهش رأی بده ما مخلصشیم، احترام میذاریم به هموطنان خود و مثل اون کسایی نیستیم که وقتی رأی نهران بازی رو خراب کنن. نه باشه، طرف فرزن اون آدمی که منم رأی دادم نبوده، باشه مردم ما تشخیصن شما، اما حرفایی که زدی به انجام بده دیگه، خدا پدرتو بیامرزه. این خواسته بدیه، خواسته نادرستیه. هر کسی، من فقط دولتو دارم میگم، دارم میگم قوه قضاییه سازمان بازرسی برخورد کنه، مجلس قانونشو بذاره، دارم میگم آدم باسواد و درست بفرستیم توی کارها. این ایرادات آقا از ماست که بر ماست. او عقابه دید با تیر زدنش، برگشت تیره رو نگاه کرد، دید پر خودش ته تیره، زی تیر نظر کرد و پر خیش به دودی، گفت از چه نالیم، از ماست که بر ماست، ما خودمون داریم این کارو میکنیم. گردن آمریکا نندازید، آمریکا جای دیگه داره پدر سوختگی میکنه، اون جاها هم جریان انقلابی خوشگل داره جوابشو میده، تو سوریه است، تو عراق، تو هر جا داره جوابشو میده. شما کار خودتون رو به عنوان جمهوری اسلامی انجام بدید. بله. قول میدم من بقیه کوتاه جواب بدم. آره کوتاه جواب بدم. بعد اصلا من 6 تا سوال جواب دادم همین دور. خب حالا منم مختصر بگم. حالا این مخاطب باید های شما که دولت و مردم بودن، مردم ان شاءالله که این فرمایشات شما و خب آقا خدا شاهده من از سر تا پام جنس ایرانی. یعنی رعایت میکنم. مشابه داشته باشه امکان، ما تو خونه صبح تا شب دعواست سر اینکه بندگان خدا میترسن برن یه چیزی بخرن که مشابه ایرانی داشته باشه. 10 روز چین بودم هیچی نخریدم از اونجا، از چین. یکم به این فکر بکنید بابا، ما از خودمون شروع بکنیم. یه چیزی هست بله معادلش نداره، یا اصلا کارایی نداره. باش من نمیگم آقا طرف رفته مثلا چه میدونم لپتاپ خریده، لپتاپ خورد، آقا نداریم اصلا ایرانیش، با این حرفی ما نداریم، برو بخر. معادل اندازه هم که ازت کار میاد. اما یه چیزی که من میتونم برم کوچلوار بخرم، بهترین پارچه پارچه ایرانیه، میتونم اونجا بخرم. من توی چین پارچه مطهری خودمون رو دیدم. طرف میخواست تبلیغ بکنه، گفت این پارچه مطهری ایرانی، خیلی برام جالب بود. با اینه که میتونم با دیگه خودمون که میتونیم کار کنیم. وقتی سالی 2 میلیون نفر آدم دارن میرن ترکیه، موقع برگشتن معادل 20 کیلو 30 کیلو بار که دارن میارن تا خرتناق پره پوشاک ترکیه میکنن، انتظار دارید اینجا پوشاک ما زنده بمونه؟ 2 میلیون آدم 2 میلیون چمدون میدونی چی کار میکنه مملکتو؟ ما خودمون داریم این کار میکنیم. یک جا هم تصمیمات اصلا من اینا بذار بگم آقا، یکی از این چیزایی که من به شدت مشکوکم و یقین دارم روزی مملکت خواهد فهمید و مقابلین خواهد ایستاد انشاءالله، همین عرض مسافرتیه. این خیلی خیلی مشکوکه از نظرم.
یعنی شما میرین چی میگی؟ به هر کی بخواد بره خارج بهش میگی ببین بیا قبل رفتنت برو تو بانک شعبه ارزی معادل 1000 یورو، یورو مثلا 4500 تومان پول وارد کن، 4,500,000 تومان میشه دیگه، درسته؟ میری تو حساب بلیتتو نشون میدی، درست شد؟ بعد بلند میشی میری کجا؟ فرودگاه. گیتو که رد کردی بلیتتو اون کاغذی که بانک بده داره میدی، 1000 یورو بد میده. اون 1000 یورو الان تو بازار چقدر میارزه؟ هر یورو 10,000 تومان. یه هوی با یه خارج رفتن، با تصمیم این که میخوام برم خارج، یه 5 میلیون گیرد اومده. این مشکوک نیست؟ یعنی دقیقاً جریانی در کشور ما مشکوک، اینا نفوذه، تصمیم گرفته یه کاری کنه، سفر ترکیه اینا مفتی بیفته که برن که ارزو خارج کنن، که دلار اونجا خرج میکنه دیگه، درسته؟ پول خرج میکنه، هتل بعد پول بده و برگشتنی با سوغاتی که داره میاره. من با عرض مسافرتی مخالفم، میخواد برای کربلا باشه، میخواد برای مکه باشه، میخواد برای ترکیه باشه، مخالفم. این پول مردمه، مردم راضی نیستن تو با این پول بری مکه اینجوری، به ترکیه هم راضی نیستن. از قضا ما دیدیم موقع کربلا رفتن پوست میکنن بندگون خدا رو. یه اربعین دیدید چی شد؟ ویزا بده، حق نمیدونم چی چیک بده، بیمه بده، نمیدونم بالا تو راه یه دونه چیز نمیدیدی، پولاشو میگرفتن. چجوری تو ظاهر امام حسین این طرف بعد اگه کار اینه تو بعد برای ظاهر امام حسین بیای که هیچ خریدی هم تو عراق نمیکنه، چیکار میکنه؟ والله اون بندگون خودم از ما پول نمیگیره، همه چیشون مفتیه تو اربعین، ارزی خارج نمیشه. ببین مشکوک نیست؟ باید این باید این قطع بشه. یعنی چه؟ هر کی میخواد بره خارج 5 میلیون 6 میلیون پول بگیره برای چی؟ چون میره خارجیشو دلیل. برای همین قشنگ آقایون سالی یه بارم اینو میدن، سالی یه بار افک فامیلاشو میرن ترکیه، میرن نمیدونم آنتالیا بالا میشن، میرن پاتایا برمیگردن، میرن هزار جور که صحبت کاری همونجا صورت میگیره که با اون بحثای اخلاقیش اصلا کاری ندارم. میخواد بره ترکیه بره، نوش جونش، به من ربطی نداره، نه منو تو گوره اون میذارن نه اونو تو گوره من میذارن، اما حق نداره پول بیت المال ما بده به اون آدم. حجش هم همینه. مگه میشه تو با پول مردم بری مکه؟ میگه قانون مشکوکه. اینجوری کار دارم، یه عده از داخل دقیق دارن برنامه ریزی میکنن که مردم ببرن خستشن. این کار شبکه نفوذه. موضوع بحثم نیست، عمری باقی بود، بعدنا با عنوان نفوذ سرچ بفرمایید صحبت خواهم کرد، این وعده رو میدم به شما. بله خب ممنون جناب رایفور. خیلی از عزیزان این سوال رو کردن، حالا من میخوام اینو با این عنوان بگم. خب شما این وظایفی رو گفتید برای دولت و بانک و اینا، حالا انشالله که اونا امیدواریم که با کارشناسای خبره کشور تو راه اقتصاد مقاومتی به این برسند و انجام بدن. یه راهکاری هم جلوی پای مردم هستش که انشالله مردم انجام میدن. اما یکی از سوالات که خیلی مردم میپرسن بحث این رسیدگی و قوه قضاییه و اون خط قرمزهایی است که میگن وجود نداره و شما میگید که رسما از گمرک جنس وارد میکنن یا این عنوان آقازاده تو کشور داره رواج پیدا میکنه و این دیگه یک چیز مشخص و زنده ای هست، احتیاج به انکار نداره که تو کشور ما چیزی به نام آقازاده و وارد کردن کالاهای وحشتناک با مبالغ بالایی هست، همین کالاهای خارجی که شاید کاری که یه نفر انجام میده باید هزاران نفر تو کشور ما کالا ایرانی بخرن تا اون جبران بشه. ببینید خواهر من، برادر من، ای کاش این سوال تو حرم امروزه از من سوال نمیشد که من اول یه شکم سیر هر چی دهنم در اومد به اینا میگفتم، خب که بدونید چه بغض و چه گرهی من از این ماجرا دارم. این انقلاب بدهکار هیچ کس نیست، این انقلاب الهیه و فقط بدهکار یکیه، مردم. این انقلاب تا الان رو گرده مستضعفین چرخیده. امام صحیفه‌شو بخونید، عبارت عجیب داره. امام میگه من بعید میدونم یکی این پولدارا تو انقلاب نقش داشته باشه، اگرم باشه جز نوادره. میگه اصلا انقلاب ما ضد اشرافیگریه، درسته؟ این یک. دو، امام میفرماد یه حرف عجیبی، میگه آقا میدونی که اسلام، میدونی که یعنی حرف خدا دیگه، دین خدا، حفظش از همه چی واجب تره.
ما دیدید که ائمه جانشون رو در راه دفاع از اسلام دادن. غیر اینه؟ امام مسلم میگه اگه قرار من کشته بشم این اسلام بمونه، بسم الله. امیرالمومنین حضرت زهرا شو داده. امام حسین 6 ماه شو داده. امام میگه حفظ اسلام از حفظ جان امام زمان هم اهمیتش بیشتر است، چون خود امام زمان هم جانش بر اسلام میده. چطور ما نظام اسلامی که اینقدر اهمیت داره تو لسان و کلام رهبران انقلاب ما خرج 4 تا نخاله میکنیم، 4 تا نخاله و بچه هاشون میکنیم که بخورن، چموشی کنن، عربده و نعره سرمستی بزنن، به ریش انقلاب بخندن؟ این نتیجه کمکاری ماست، نتیجه اون جریانی که تو کشور مصلحت اندیشی رو باب کرد. یکی از روحانیون اول انقلاب پسرش جز منافقا بود، تو خونش اسلحه پیدا شد، بابا هر بردن توی اوین، جلو چش همه سیانور در آورد گذاشت تو دهنش زیر دندونش، این قرص سیانور رو ترکوند مرد. یعنی یک نفر که لباس پیغمبر تنش بود خودکشی کرد، پسرش هم جز منافقین بود. یکی از آقایان محکم وایستاد گفت مصلحت نیست به مردم بگید چون این لباس پیغمبر تنش بوده، روحانی بوده، خودکشی کرده، مصلحت نیست. الان همون بچه های اون آدم، بچه های دیگهش و عروسش اینا دارن میگن نظام کشتش این آدم تو زندان. نظام متهم شده به اینکه همون موقع بعد میگفتین چی؟ ما فدا کردیم انقلابمون رو، اسلاممون رو، نظام اسلامی، برای 4 تا زباله. چقدر دارم خودم کنترل میکنم الفاظ دیگه استفاده نکنم، فقط به خاطر حرمت این مکان مقدس خداش. این مسیر اینه. امروز مردم مطالبهشون چیز دیگه است. من اگه دزدم پیش من برخورد، اما با دزدها برخورد کنید و مردم باید این برخورد رو ببینن تا جیگرشون آروم بشه. اینجا نقش قوه قضاییه بسیار جدی است. قوه قضاییه تا الان 2-3 ایراد جدی داشته. 1، توان رسانه‌ای بسیار پایینی داره. آقای امیر خسرو آریا رو قوه قضاییه چیکار کرد؟ اعدامش کرد. اما نگاه کن جامعه انگار ننگار. می‌بینید؟ اون پرونده معروف چند هزار میلیارد تومانی اعدام کرد، چند برابر پولر هم برگردون به بیت المال. چون تمام هر چی که اون طرف داشت و مصادره کرد، حسابای بانکیش، خونه‌هاش، همه رو گرفت. اما این حس خبر دزدی خوب پخش شد، اما خبر برخورد خوب پخش نشد. چرا؟ چون خبر دزدی رو رسانه‌های اون طرفی پخش میکنن که هنرمندانه بلدن، خبر این طرفی اینا بلدن که اینا پخش میکنن که هیچی بلد نیست. هیچ خبر درستی از قوه قضاییه بیرون نمیاد برای مردم. تو باید بیای برای مردم حرف بزنی از برخوردهایی که انجام ده، بعد علنی بیای اینا رو بگی. وقتی نمیگی کوفت نیوز و درد نیوز میشن ملجأ مردم، مردم به اونجا رجوع میکنن خبر رو بگیرن. این ایراد اول. قاطعانه برخورد کردن، اون هم علل خصوص حوزه مفاسد اقتصادی، نه تنها سیاست کشور غربی است که به پیر، به پیغمبر، به تمام مقدسات سوگند، سیاست قرآن و سیره اهل بیت است. یک نفر در جامعه اسلامی موسای کلیم الله به نام قارون اشرافیگری میکرد، پولش هم تازه حروم نبود. بهتون بگم ما هیچ سند و فکتی نداریم که بگیم پول قارون چی بوده؟ حرام بوده. اصلا قرآن میفرماد آتیناه من الکنوز، ما بهش داده بودیم این گنجایی که داشت، ما بهش رسوندیم. چجوری پولدار شدنش هم به خاطر این بود که از بنی اسرائیل بود، تو انقلاب حضرت موسی رشد کرده بود. بلاهایی که بر اون سرزمین مصر میمد، میدونید که بلاها فقط رو مصری اثر میکرد، روی بنی اسرائیلی اثر نمیکرد. اومد گندما رو از بین برد، بنی اسرائیل گندماشون از بین نمیرفت، این زیادتر گندم خریده بود. بعدن همین گندما رو فروخ به فرعونیا، یه کاسه گندم داشتن گشنگی میمردن، به پولدارای اونا یه کاسه گندم میداد، یه کاسه طلا میگرفت. قرآن میگه انقدر پولدار شد کلید گنجاشو، صندوقچه‌های طلاشو، کلیداشو قوی ترین مردان بنی اسرائیل بعد حمله کردن. میگه مردان قوی هیکل اینا برمی‌کردن.
پس از کی؟ از مردم پولدار نشد. از کی پولدار شد؟ از آمریکایی‌ها. و دمش کرد. از اونا خوب پول کنده. اما چون مانور تجملات میداد. تو خیابون که راه میرفت از ریشاش یاقوت و اینجور چیزا آویزون میکرد. دو سه نفر هم زیر تختشو میگرفتن، رو بالا روی عرشی داشت، تختی داشت، کرسی داشت، با اون میبردنش. بنی اسرائیل مردم که نگاش میکردن میگفتن انه لذو حظ عظیم، ای عجب حالی میکن. بعد حضرت موسی اومد فرمود که بیا زکات بده، امروزیش کنیم، بیا مالیاتتو بده. جوابش خیلی قشنگ بود، جواب جالب میده که خیلی شنیده، من با استعداد خودم پولدار شدم، میخواست اینا هم برن گندم بخرن. برخورد خدا باشه، ببین نه دزدی کرده، فقط مانور تجملات داده و زکات نمیداده. زمین دهن باز کرد، قارون و کل ثروتش رفتن تو زمین، دهن بسته شد. جوری برخورد کرد نه تنها قارون رو پایین کشید، طلاها رو هم برد تو زمین. خدای قارون رو میکشتی، طلاها رو بین مردم تقسیم کنیم. خدا میگفت مردم باید بفهمن آن چیزی که از همه چیز بالاتر است قانون است، نه طلا. تو کنیا، تو کشورهای آفریقایی قاچاق آج فیل داریم ما. وقتی اینا فیل رو میکشن به خاطر یه آج، وقتی این قاچاقچی ها رو میگیرن اولین کاری که میکنن آج هم میشکنن، آج ها رو آتیش میدن. بابا اونو چرا آتیش میده؟ قاچاقچی ها رو بکش، اموالش رو مصادره کن. میگن نه، ما بررسی کردیم وقتی این کارو میکنیم مردم میترسن دیگه قاچاق نمیکنن. میدین چرا؟ وقتی آجو نگه داری ببینی با سلمنا اینجوری آوردن، دارن انگار ورق قرآن دارن میبرنش، قاچاقچی رو دارن دارش میزنن، تیکه تیکش میکنن، اصلا رندش میکنن. ها چی میخوای بیشتر از این؟ مردم به خودشون میگن این گیج بود گیر افتاد، من یه روشی بلدم گیر نمیافتم. چرا؟ چون داری به مردم پیام میدی این آجه هنوز مهمه. اما الان تازه فهمیدن که باید آجم آتیش بدن. وقتی آج آتیش میدن اصلا میریزی بهم. شما دیدید بعض موقع اخبار نشون میده مواد مخدرم دارن میسوزونن؟ دیدی چه حس عجیبی خودتون میده؟ اینجا میفهمید چه داره جا میندازی، که هیچ چیزی بالاتر از قانون نیست. وقتی یک نفر ببینه این آدم قصر در رفت، چرا؟ یک، پولدار بود. دو، بچه فلانی بود. سه، توی فلان باند و حزب بود. ها، به مردم داره این پیامو میدی که چی؟ که مردم قانونو ول کنید، یه چیزی از قانون بالاتره بچه فلانی بودن، آقازادگی. میبینی یه نفر آقازاده است رفته زندان، هر روز مرخصیه. یه نفر دیگه آدم عادی رفته زندان، بدبخت، یه روز مرخصی نمیتونه بیاد. چه پیامی داری میده به جامعه؟ شما هم خودتون رو به این خاندان نزدیک کنید، اهل بیتو ول کنید، این اهل بیتو بچسبید، درست شو؟ اینو داری پیام میدی. پس انتظار نداشته باش مردم. این باعث میشه که آرام آرام در جوامع پولدارها و سرمایه‌دارها که نفوذ دارن بشن قبله آمال مردم، و مردمی که یه روزی به لحاظ سیاسی به اون آدم فحش میدادن بعدشون میومده 4 سال بعد، 5 سال بعد، 6 سال بعد، 8 سال بعد به همون آدم یا آدم اون فرد رأی بدن. این دلیل گرفتی چی شد؟ من ریشه اینو بحث کردم. قوه قضاییه اینطور باید برخورد کنه. خدا، یک سوال از شما دارم، از خدا بپرسیم. خدا یه نفر زن پیغمبر بود، اگه یه خطا کرد چجوری باش حساب میکنه؟ میگه 2 برابر. ای خدایا ظلمه، اینم یه آدم ایشون زن پیغمبره، باید بقیه بفهمن زن پیغمبر بودنم برای من خدا مهمتر نیست، 2 برابر حساب کنه. ما داریم دیگه، تو فقهمون داریم، تو ادبیات دینیمون داریم، که کسی که هاشمی باشه، سید باشه، از صحابه باشه، زن پیغمبر باشه، اینو برخورد محکم‌تر صورت میگیره. اگر من رایفی پور نماینده مجلس بودم، باید قانون رو درست کنم که با رایفی پور بدتر برخورد شه، که بفهمن مردم یه پیام باید بگیرن. اون پیام میدونید چیه؟ هیچ چیزی بالاتر از قانون نیست. اینم ایراد دومی که من به قوه قضاییه دارم. ایراد سومم به قوه قضاییه اینه که شما باید خودتو کارآمد میکردی. یه مثال برای شما میزنم. دفتر ما یک جایی بود که من رد میشدم اجرا دادگاه رد میشدم، هر روز صبح میرفتم اجرا دادگاه رد میشدم. یه روز اونجا یه نیمچه تصادفی شد، این تصادف هم نشدن، فکر کردن به هم زدن، اومدم پایین، من ماشینم گیر کرد، وایساد شیشه رو دادم پایین ببینم چیه، تا آوردم پایین دیدم اینا دارن میگن شاهد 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 شاهد، هیچ چند نفر اونجا میگن شاهد شاهد شاهد.
و گفتم چی میگی شاهد چی؟ این فکر من شاهد میخوام. دویدن یه نفرم نه، چند نفر دویدن سمت آقا من برد میام من قد میگیرم فلان. دیدم اونجا دور دادگاه میچرخیدن پول میگرفتن میمدن شهادت میدادن. حالا اینو چیکار باید بکنی؟ شما باید یه معاونت کارآمدی داشته باشی. معاونت کارآمدی شما اگه بلد نمیتونید انجام بدید، من حاضرم رایگان براتون انجام بدم. نرم افزارش میدم بچهای دفترمون بنویسن خدمتتون تقدیم میکنم. یک نرم افزار ساده آنلاین که چی؟ از این به بعد هر کس شاهد شد کد ملی و اسمش و عکسش ثبت بشه و به سادگی اون نرم افزار آلارم بده بگه این آدم با این کد ملی تو این 10 روز گذشته 20 جا شاهد بوده. جلو فسادو گرفتی؟ طرف حقش داره خورده میشه میبینه رفت شاهد آورد. برای همه چی هم شاهد میومدن، گو هر چی میخوای من میام. یه آدم بی دین و ایمان بی تقوا، یه آدم مسلمون نیست اصلا آدم، برای پول حاضر به شهادت دروغ بده، یه پول این ور اون ور بشه، یه حق این ور اون ور بشه. بعد این آدم چیه؟ اون کسی که حقش خورده شده میاد بیرون تا آخر عمرش به قوه قضاییه فحش میده، میگه حقمو خوردن. راست میگه، اما قوه قضاییه نخورد که. اون نفر مقابل تو شکایت اون آدم پدر سوخته ای بود، باشه قوه قضاییه بعد بتونه مورو از ماس بیرون بکشه. با 4 تا قانون، با 4 تا نرم افزار میشه اینا رو انجام داد. با ما داریم خودمون، ما الان تو مؤسسه هم معادل هر وزارت خونه یه کارگروه درست کردیم، به خدا داریم قوانین رو بررسی میکنیم، کار آماده میکنیم، دو دستی یک قرون هم نمیگیم، سرمون هم خم میکنیم، میگیم بگی برو اجرا کن. همین قانون عرض مسافرتی رو بردارن شما ببینید چقدر دلار کمتر خارج شد. اینا رو باید کار کرد، اینا رو باید تصمیم گرفت. این همون بخشی که باید. پس برخورد قاطع باشه، اگه طرف گنده‌تر محکم‌تر، دور خوب رسانه‌ایش کنید، 3 بیا برو اون خلاهایی که داری برطرف کن. یه ایراد دیگه هم بگیرم قوه قضاییه، دیگه کلا دیگه منو مشهد راه نمیدن ها. خب اینم بذار بگم، ایراد دیگه قوه قضاییه مثل وزارت اطلاعات ما، ایرادش اینه که قوه قضاییه و وزارت اطلاعات ما حفاظت اطلاعاتشون زیر نظر رئیسه، مثل نیروهای مسلح نیست. تو نیروهای مسلح حفاظت اطلاعات زیر نظر مثلا حفاظت اطلاعات ارتش زیر نظر رئیس ارتش نیست، ردش تا بالا جداست، میره زیر نظر دفتر حفاظت بهت رهبری. برای همین شما کمترین مشکلات رو نسبت به جاهای دیگه تو نیروهای مسلح دارید. اما تو قوه قضاییه ما و وزارت اطلاعات ما حفاظت اطلاعاتشون زیر نظر خود رئیسه و این واقعیته، این واقعیت که مردم دوست ندارن علیه خودشون گزارش زیاد بالا بره، فلذا اینا حفاظت اطلاعات نیستن، اینا بازرسیان، چون بازرسی زیر نظر رئیس دیگه. اینم باید ردش جدا بشه. چجوری الان وزارت اطلاعات نیروی دادگاهش دادگاه همون نیروی مسلحه، حفاظت اطلاعاتش هم مثلا یه همچین اتفاق بیفته؟ برای همین شما چرا ما تو وزارت اطلاعات قتل های زنجیره اتفاق میفته؟ این خلأ وجود داره. خود وزیر میگه این آقا رئیس حفاظت اطلاعات ما. خب اگه این وزیر اشتباه کرد چی؟ یا باید بگید که ایشون معصومن، هر کسی، من با آدما کار ندارم، الان اسم وزیر دولت خاصه، کل دولت‌ها این ایراد وجود داره. خب قضایی هم حفاظتش همینجوری، اصلا وقتی اون مسئول حفاظت اطلاعات بدونه یه خورده بخواد پیگیری کنه خودشو میذارن کنار، جرأت میکنه پیگیری کنه؟ اینا رو ما بررسی کردیم، وقت گذاشتیم، همینا رو بیرون کشیدیم، دو دستی هم تقدیم آقایان میکنیم. من به خدا قسم قبل انتخابات با 3-4 تا از این کاندیدای ریاست جمهوری رفتم صحبت که آقا میخوای مقابله با فساد بکنی، این قانون ویسل بلوئر ما کار کردیم آوردیم تو داخل، شرعیش کردیم، بیش از 100 خورده ای سال تو برخی از کشورهای دنیا داره اجرا میشه. اونم چیه؟ هیچی. هر کسی گزارش یه فسادی رو ببره بده 10% مال خودش دیگه. اون کارمند بانکه اجازه میده زیر دستش با امضای اون وام 100 میلیاردی بدم به کسی؟ میگه من همین الان برم گزارش بدم 10 میلیارد بهم میدن. جوری میشه مردم میشن شبکه عیون حکومت. این قانون بده؟ الان مردم شریف ما همین قانون رو تصویب کن ببین چی میشه فردا. یه دوز نمیتونی پیدا کنی. مردم هم میدونید که دقت و کنکاش و کنجکاوی و همه چی رو مور از ماست میکشن بیرون. خب این قانون باید تصویب کنه تو مجلس، ببرن شورای نگهبان بحث شرعیش چک بشه، هر چی که لازمه. قانون شفافیت رو بیارن تصویب بکنن که ما بدونیم نمایندون به چی میگن آره به چی میگن نه، نصف مشکلات مملکت حل میشه. همین که بدونیم کدوم نماینده به چی رای داد. صلوات نبی.